خب دوستان نهایت عزیز بیاین ببینیم که پروگرامی که ما شما نوشته کردیم آوتپوتش ببینیم که کار میکنه. یک به یک چک بکنیم. شما اینجا ببینین مسیجی که بر ما آمد، مو مسیجی که ما شما دیسپلی کردیم. حالا اگر مثلا ما آی انتری میکنم، از پیش ما آیدی میخوایم. مثلا ما آیدی میتونم 102 انتر میکنم. بعد از استودنت نیم مثلا نوشته میکنم ولی. بعد از اون مثلا فون نمبر، یک فون نمبر برش میتونم و این فون نمبر کمی تغییرات بیاریم دیشه. اینی هم فون نمبر انتری میکنم. خب ببینید ما و شما اینجا کوری را گرفتیم. به این شکل کوری به ما و شما دیسپلی شد و ریکارد هم به دیتابیس چی شد؟ انزرت شد، موفقانه انزرت شد. اما ما و شما این نل پوینتر اکسپشن گرفتیم از فاینلی بلاک. سیس این اینجا از فاینلی بلاک ما و شما ایره میره. ما و شما اینجا را فاینلی بلاک که داشتیم از اون ما و شما چی گرفتیم؟ از اون ما و شما ایرر گرفتیم. درست است؟ خب خیره، از این ایرر مهم نیست. ما یک کار میکنم، ایره برای فعلا ما کامنت میکنم، ایره هم کامنت میکنم، ایره هم کامنت میکنم. اما حالا بیایم که ما و شما چی رو ببینیم. یا میشه که این فاینلی بلاک کلش چی بکنیم؟ کامنت کنیم. تا این قسمت ما کامنت میکنم. خب این کامنت شد، سیو میکنم، مشکل نیست. حالا شما بیاین دیتابیس ببینین، چک کنین ریکارد دیگه آمده یا نه، ویدی آمده، صحیح شد، اضافه شد. حالا بیاین باز پروگرام رن میکنیم، بار دوم رن میکنم. عملیه انزرت خوش شد. این دفعه دلیت میکنم. صحیح؟ دلیت میکنم. به خاطر دلیت ما باید کپیتال دی رو انتری کنم. بعد آیدی مثلا نمی آیدی شخص اول 100 است، نه احمد هم میخوایم که دلیت بکنم. پس آیدی 100. ببینین یک گروه چی شد؟ دلیت شد موفقانه. این پروگرام باز رن میکنم. این دفعه میخوایم که عملیه دیگه اجرا بکنم. عملیه دیگه چی است؟ یو یعنی اپدیت. ما شما اپدیت میکنیم. فعلا در دیتابیس اول ببینیم که چند ریکارد داریم. فعلا یک ریکارد داریم. ببینین یک ریکارد داریم ولی ما میخوایم که آیدی ولی کس 102 است. میخوایم که ولی را تغییر بدم به سلیم و همچنان نمبر تلفن شما میخوایم تغییر بدم. مثلا یک نمبر تلفن به این رقمی برشد و بعد از شما چی میکنین؟ انتری میکنین. ببینین این هم کوریش و یک رو چی شد؟ اپدیت شد یا مسیجش. حالا شما اگر در دیتابیس برین یک رو وجود داره، این اپدیت شد، همو آیدیش همو است، همو نمبر تلفن و نیم اردوش اپدیت شد. به همین شکل ما و شما سلکت میکنیم. اگر این پروگرام رن بکنیم و ایسا دفعه چی بکنیم؟ ببینین اینجا تمام ریکارد، یک ریکارد داشتیم و فیت شد از دیتابیس به ما و شما آمد. اگر کدام انتری اشتباه داشته باشیم، مثلا ما و شما اگر آر داشته باشیم پس دیفالت آمد. میبینین please enter the correct letter. پس به این شکل شما میتونین تمام عملیه ها را اجرا بکنین. درست است؟ حالا اگر من مثلا انزرت بکنم، یک کس دیگر هم انزرت میکنم، 103 مثلا عادی و همچنان نمبر تلفنش و انتری میکنم. درست؟ حالا شما در دیتابیس برین. دیگه نیاز نیست دیگه در دیتابیس چک کنیم. میشه همین را باز رن کنین و شما میتونین اینجا اس فشار بدین. تمام ریکاردایتان رو میبینین برتان میاد. خب این فعلا در کنسول است. درست است؟ ما میخوایم که شما تمام عملیه ها را یک دفعه اینجا یاد بگیرین. بعدا باز ما میریم انشالله جی آی داریم و در جی آی اینا را کار میکنم. خب برتان سورس کد از اینا را ما میگذارم در دسکریپشن. ویدیوش هست، دسکریپشن هر ویدیو رو ببینین. در اونجا لینک های خیلی مفید است. شما میتونید از اون لینک ها هم چی بکنین؟ استفاده کنین و کد برتان دانلود بکنین. تشکر. زنده باشین.